محمد رسول الله خاتم الانبیاء و امام المرسلین صلوات الله تعالی علیه و علی آله و صحبه اجمعین و علی من اهتدى بهدیه الی یوم الدین. اما بعد، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ان الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. صدق الله العظیم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. خواهران و برادران مسلمان، بینندگان و شنوندگان گرانقدر، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بنده انشاءالله که به مدت 2 ساعت در خدمت شما به شکل لایف و زنده قرار خواهم داشت و امروز که پنجشنبه است و برنامه ما در رابطه با موضوعات آزاد اسلامی است و روزهای یکشنبه ها ما مسائل مشورتی، اجتماعی، فامیلی و مسائل عباداتی و احکام فقهی و مطالب دیگری را داریم. ولی به هر صورت در شروع این برنامه فقط به مناسبت یک فاجعه بزرگ دیگری که بعد از گذشتن 1 هفته در کشور عزیز ما افغانستان صورت گرفته که عبارت از تجاوز جنسی سربازان انگلیسی بر 2 تن از اطفال معصوم و بیگناه و زیر سن افغان بوده و سنین 10 ساله، یکی هم پسر افغان و یکی هم دختر افغان، در ولایت هلمند افغانستان و میدیاها و مطبوعات جهان و شبکه های تلویزیونی جهانی این جنایت را افشا کردند. هنوز از آن زخم خونین تجاوز و بی‌حرمتی بر اجساد شهدا هنوز 1 هفته نگذشته. یعنی هنوز این درد و این فاجعه تازگی داره. ولی این بار سربازان انگلیسی گویا که در این میدان مسابقه نخواستند که از همتاهای امریکاییشان عقب بمانند، کاری کردند که به 2 تن از اطفال سرزمین مجاهد پرور و شهید پرور هلمند قهرمان، هلمند که خون افغانها و افغانیت و خون آزادی خواهی در رگ رگ فرزندان آن می جوشه و حرکت میکنه، به 2 تن از اطفال این ولایت تجاوز کردند و یک بار دیگر عساکر وحشی انگلیس نشان داد که بله، ما برای شما دموکراسی را می آوریم، ما برای شما حقوق اطفالی که در تلویزیون های خود و همچنان در مطبوعات خود و در اخبارهای خود گلو پاره میکنیم، ما حق طفل برای شما میدیم، ما حق دختر میدیم، ما به حق زن احترام قائل هستیم و ما برای شما نظامی می آوریم که عبارت از نظام دموکراسی و انسانی است. در حالی که ما این مصیبت تجاوز بر 2 تن از اطفال افغان را، یکی هم دختر و یکی هم پسر، را شدیداً محکوم میکنیم. ما به سردمداران انگلیس و متجاوزین انگلیسی و به نواسه های مکناتین خاطر نشان میسازیم که شما در همان هلمند و قندهار خاطرات سنگین و خاطرات میوند را باید فراموش نکنید. شما باید فراموش نکنید که ملت مجاهد و ملت مقاومتگر افغانستان فردا آخرین لحظات اشغال شما را به پایان خواهد رساند به یاری پروردگار. و من در حالی که دلهای مصیبت زده این اطفال عرض تسلیت میکنم من حیث برادر شما، من حیث یک افغان و من حیث یک کسی که این تجاوز را بر اولاد خود تلقی میکنم و این تجاوز و این بی‌حرمتی را
فرزندان و دختران خود تلقی میکنم به خود حق میدم من حیث یک انسان، زیرا که اینها اگر دو طفل افغان بودند انسان بودند، و من حیث یک افغانی که هموطن و هم میهن من بودند، و من حیث این که مسلمان بودند. انما المؤمنون اخوة. پس خواهران و برادران محترم، باید ما هر چه زودتر به این مصیبت ها خاتمه ببخشیم. والله العظیم، والله العظیم، والله العظیم، فرد افغان ها در رابطه با این جنایات در پیشگاه رب العالمین مسئولند و جوابده‌اند. آن روزهایی را نباید فراموش کنیم که یک دختر مظلومی را زمانی که پادشاه روم اسیر میگیرند و صدا میکنه که وا معتصما، ای وای، به دولت عباسی صدا میکنه. این صدا از سرزمین روم میرسد توسط کسی به گوش خلیفه مسلمانان در بغداد در دولت عباسی. نامه نوشته میکنه رئیس دولت و امیر مسلمانان برای سلطان روم که از جانب امیر المؤمنین مسئول مسلمانان برای کلب رومی و بعد از آن برای تو خاطر نشان می سازم که با مجرد رسیدن این نامه این ملکه مسلمانان را یک زن را اسیر کرده بود. این ملکه مسلمانان را معزز و مکرم آزاد می گردانی. در غیر آن به والله قسم یاد می کنم چنان لشکر و سپاهی را روانه دیار روم بسازم که اول آن به سرزمین روم باشه و آخر آن لشکر و سپاه در نزد من باشه. و به مجرد رسیدن این نامه این زن مسلمه را با عزت و تحفه و هدایا دوباره رها میکنم. روزی که دولت داشتیم، روزی که دولت در خدمت ناموس مردم بود، روزی که دولت ناموس فروش نبود و روزی که مسئولین دولتی از ناموس ملی دفاع میکردند، نه به این که این طرف و آن طرف میدویدند. این بزدلان و مزدوران برای بقای کرسی خود به قیمت تجاوز بر دختران معصوم هلمندی، به قیمت تجاوز به فرزندان معصوم سرپل و پل خمری و امثال آن، و به قیمت تجاوز بر دختران افغان در سلولهای زندان پلچرخی و امثال آن. به این قیمت مردم حکومت نمی کردند. مردم حکومتشان مدافع ناموسشان بود. حکومت در خدمت ناموس مردم بود، نه اینکه حکومتداران ما ناموس فروشی میکردند، حکومتداران ما وطن فروشی میکردند، حکومتداران ما بیرق فروشی و آزادی فروشی میکردند و خود در عیش و نوش خود مصروف بودند. نخیر. برادران و خواهران، یک هفته نگذشت از آن بی حرمتی که اساطیر امریکایی بر دهان شهدای افغانستان انجام دادند و امروز یک خبر تراژدی و غم‌انگیز دیگری را ما میشنویم که بر دو کودک و طفل افغان عسکرهای بریتانیایی و سربازان انگلیسی تجاوز جنسی میکنه و مجبور کردند و با فشار آنها را مورد اغتصاب قرار میدهد. اما سوال ما در اینجاست که آقای کرزی صدا میکنه که ما این را محکوم میکنیم. رئیس جمهور در خاک خود محکوم میکنه. اگر تو از آن خلیفه بغداد یاد نداری، اگر تو تاریخ نیاکان و اجدادت را فراموش کردی، اگر تو تاریخ قهرمانان این سرزمین قهرمانخیز را فراموش کردی، ای دولت داران، ای دولت مردان، اقلا من تعجب میکنم به والیان افغانستان، من تعجب میکنم به قماندانهای نظامی افغانستان، من تعجب میکنم به پارلمان افغانستان، من تعجب میکنم به کسانی که خودها را برای پیروزی در بین این ملت
کاندید میکنند و کدام چشم شما به سوی ملت نگاه میکنید؟ ای کسانی که شما دعوای حکومت عمری داشتند، ای کسانی که شما از تروریسم و از پاکستان و ایران شکوه دارند، ای کسانی که شما برای دفاع از ناموس مردم امروز خود را کاندید میکنند و دعوای حکومت مردمی دارند، کجا رفت اون خط و مشی حکومت اسلامی شما؟ کجا رفت اون خونهای شهدای شما که به بهای 1.5 میلیون شهید افغانستان شما به این مرحله خود را رسانیدن؟ کجا رفت اون مرامنامه هایی که نوشته میکردن سیاست های یکسان در برابر شرق و غرب؟ کجا رفت اون نقش قدم هایی که به نام حسن البنای شهید و سید قطب شهید و به نام نهضت های و جنبش های انقلابی اسلامی مردمان را شما دعوت میدادن؟ کجا رفت آن سابقه شما که به خاطر سابقه دار بودن شما و تنظیم های دیگر اسلامی رقابت داشتن؟ میگفتن نخیر، سنگ سابقه داری به سینه میکوبیدن و میگفتن که ما نهضت سابقه دار هستیم، ما تعداد نهضت اسلامی را گذاشتیم. کجا رفت آن سابقه؟ کجا رفت آن مرامنامه؟ کجا رفت آن مسئولیت های عضوه؟ کجا رفت آن اساسنامه‌ای که میگفتن که ما حکومت عدل الهی را تطبیق میکنیم؟ بنابراین حرکات و سکانات امروز و عملکردهای امروز در یک کشور اسلامی نشان داد که شما همه چیزتان را به معامله و مجامله و با مراوده امرای دشمنان قرار دادند. دیگه شما دعوای اسلام را نباید بکنند، به خاطری که از زمین تا آسمان با اسلام شما فاصله دارند. دعوای افغانیت هم نباید داشته باشند. نمیتواند که والیان امروز افغانستان، کسایی که خون اسلامی و افغانی در وجودشان میجوشه اگر باشه، ای وجدانهای بیدار، ای افغانهایی که دارای تاریخ هستند، نمیتوانند که شما بروید در هلمند خواهر و مادرتان را دفاع کنند. نمیتوانند که برای این سربازان شکوه نکنند، بروید برایش بگویند که ما براتان التیماتوم میتم، در ظرف 1 ماه خاک افغانستان را ترک میگویند، در ظرف 1 هفته خاک هلمند را ترک میکنند، در پالوی ناموستان استاد شوند. ای کسانی که شما دعوای اسلام دارند، دعوای افغانیت دارند، و من یقین دارم که حالت شما، حالت فامیلتان و حالت زندگانیتان بدتر از فامیل های مظلوم هلمند خواهد شد، بدتر از وضعیت فامیل های ارزگان خواهد شد، بدتر از دختران و زنان و کودکان کنرها و پکتیا و امثال این ولایات خواهد شد. مگر دیر نشده؟ هنوز سر وقت است. هنوز است شما دستتان در وسوی ملتتان باید دراز بکنند. از شاه شجاع یاد بگیرند، از ببرک یاد بگیرند، از نجیب عبرت بگیرند، از امین و ترک عبرت بگیرند، از داود عبرت بگیرند که با هر که انسانها ساخت و باب کردند بالاخره باداران ایشان در به خاک خون میکشانه. و من یقین دارم که این حرکات و سکانات اخیر در افغانستان نشان میده که خارجی ها سخت به تنگ آمده اند. امروز و فردا فرار را برقرار ترجیح خواهند داد و شما را یکا و تنها رها میکنه، همان طوری که ابلیس در غزوه بدر ابو جهل رها کرد و مشرکین قریش را رها کرد و از دامان ابلیس محکم گرفته بود. کجا میری ای بزرگ و شیخ، ما را کجا رها میکنی؟ و گفت اینی ارا ما لا ترون، من چیزی را میبینم که شما نمیبینید. اینی اخاف الله رب العالمین، من از پروردگار جهانیان میترسم. هر طرف شکوه است، شکایت کاری را پوره نمیکنه. سیاستمداران ما شکایت میکنند، اردوی ما شکایت میکنند، رئیس جمهور ما شکایت میکنه، پارلمان شکایت داره، مزدوران زمانی که در صحنه های تلویزیون می آیند شکایت میکنند که باداران ما با ما معامله نمیکنه. همچنان در درون همه کس شکایت داره. وضع
اداری ما، فساد اداری به اوج خود رسید، سرقت به اوج خود رسید، مواد مخدر به اوج خود رسید، بد امنیتی تمام افغانستان را احاطه کرده. هیچ کس بر ناموس خود مطمئن نیست، بالای زن و دختر خود مطمئن نیست. زمینهای قباله‌ای مردم غصب شد، املاک مردم ضبط شد و همچنان رشوه به اوج خود رسید. در زندان و در خانه و در بازار تجاوز بر ناموس مردم یک امر عادی و نرمال شد. بنابراین در همچون شرایط مسئولیت ما ایجاب میکنه، ای ملت رشید افغان، ای قهرمانان سنگرهای داغ مقاومت و آزادی، رسالت ایجاب میکنه ان الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. الله سبحانه و تعالی دوست می‌داره کسانی را که در یک صف فشرده مبارزه میکنند، مانند صف سربین و پلادین و آهنین، همینطور یک صف مستحکم میسازند. فراموش نکنید برادران و خواهران که امروزه جوانان افغانستان الحمدلله در مکاتب، الحمدلله در پانتونها، در معارف، حتی در اردوی افغانستان هستند سربازان مسلمان با غیرتی که همچو صحنه ها را دیگه تحمل نداره، نه اشغال را قبول داره، نه تجاوز بر دختر افغان و نه بر پسر افغان و نه اشغال خاک خود را و نه همچو وطن فروشی هایی را که امروزه چند تا مزدور منفور پیشاپیش این حکومت حرکت میکنه، دیگه اینا چانس ندارن. ولی در پهلوی بشارت و خوشخبری پیروزی در افغانستان و ملت رشید افغان و جوانان افغان که امروز پیشاهنگان انقلاب و دگرگونی در کشور ما اند، امروز الحمدلله با ساختن تشکیلات خود انتظار سقوط را میکشند و الحمدلله که این دولت هم برای سقوط خود دقیقه شماری میکنه. مگر بازم ای جوانان رشید و ای سنگرداران با درد و ای ملت که امروز یک بار دیگه چانس بعد از گرفتن قدرت و زمام الله برای شما مساعد ساخته، نباید فراموش کنیم که غرور و تکبر برای رزمندگان و مجاهدان نمیزیبد. چور و چپاول خاصیت ما نبوده، در دین ما محکوم است. یک بار مزدوران استعمار در درون صفوف شما رخ نکردند تا به امروز ضربات آن را شما میخورند و نتایج تلخ آن را میچشند. فراموش نکنیم که از وصایای پیامبر بزرگ اسلام صلی الله علیه و سلم، پیامبر رحمت، پیامبر جهاد، پیامبر آزادی، رسول اکرم صلی الله علیه و آله و صحبه و سلم که برای سپاهیان راه حق می گفت انطلقوا باسم الله و بالله و علی ملت رسول الله، بروند به نام الله و با تکیه بر الله و با پند گرفتن از ملت رسول الله حرکت بکنند. ولا تقتلوا شیخا فانیا، شیخ فانی را به قتل نرسانید. ولا طفلا صغیرا، کودک صغیر را به قتل نرسانید. ولا امرأة زن را به قتل نرسانید. ولا تغلوا، شما غلو نکنید و یا مردم را به خیانت در غنایم خیانت نکنید. و ضموا غنائمکم، غنائمتان را پیوست بکنید و مطابق قانون الله آن را در بینتان تقسیمات کنید. و اصلحوا، شما سازندگی کنید و احسنوا، احسان و لطف کنید. ان الله یحب المحسنین، الله نیکوکاران را دوست دارد. اسلام حتی اجازه نمیدهد که ما حتی با کلمات زبانی خود عرض و آبروی مردم را بریزانیم، با زبان خود زخم بزنیم. قرآن کریم می‌فرماید ان الذين يرمون
محسنات الغافلات المؤمنات، کسانی که زنان پاکدامن را که غافلند، گناه نکردند، بیخبرند و مؤمنه و با ایمانند، ایشان را متهم می سازند به زنا، زخم زبان می زنند، آبرویشان را می رسانند. لعنوا فی الدنیا و الاخره و لهم عذاب عظیم. در دنیا و آخرت مورد لعنت. ای برادران، سپاهیان رحمان با سپاهیان شیطان باید فرق داشته باشند. آن جور و چپاولی که در عراق صاحب تاریخ صورت گرفت، آن جور و چپاولی که در سقوط نظام عراقی صورت گرفت، شما دیدن که چه بلایی را بر سر استعمارگرا و متجاوزین آورد. تجاوز بر دختران عراقی، تجاوز بر دختران افغانی، تجاوز بر دختران بوسنه هرزگوینا، تجاوز بر دختران فلسطینی، تجاوز بر بزرگترین مراکز دموکراسی به نام امریکا و غیره را در روی زمین مورد انتقاد قرار داد که شما از حقوق انسانها و حقوق بشر تخلف کردن. چقدر دخترهای را مورد تجاوز قرار دادند. علاوه از آن تعذیب و شکنجه‌ای که با سگ، با رها کردن سگ‌های تعلیمی و پلیسی بالای زندانیان، تاختن زندانی‌ها، مثل که در کنرها زندانی به سقف خانه سرنگون آویزان میشد و وفات کرد و بعدا گفتن که خودکشی کرده و یا سکته قلبی کرده. همچنان بوتل را در مقعد انسانها داخل کردن، همچنان برهنه کردن زندانیان و یکی را بر سر دیگر انداختن و به گردنشان رشمه و تسمه سگ را انداخته و کش کردن. تجاوز جنسی و حق حرمت انسان، زیر پا گذاشتن کرامت انسانی، توهین و عفت زنان و دختران بیچاره و باکره، پدر را کشتن و بالای ایج است که ما میبینیم که این شایسته کسانی نیست که از پیامبری که رحمت للعالمین است پیروی میکنند، که این همه درس ها به ما میفهمانه که ما باید در عملکردهای باز هم خود را حق و سکوت میگیرند. حق و سکوت به این معنا دلار میگیرند، دهانشان حرف چوکی میکنند. نمایندگان مردم و ملت خود را معرفی میدارند. نفرین حق برش هنوزم خودها را نماینده مردم افغانستان معرفی میکنند. نه خیر. شما اگر یک ذره وجدان و ضمیر بیدار می داشتن، شما توبه می کردن از این جنایاتی که در عصر و زمان شما صورت گرفته. و متاسفانه بگویم که اینها در برابر این جنایات و این وطن فروشی ده ها هزار بلکه میلیون ها دلار حق و سکوت گرفتند تا که زبان نگشایند. و همچنان اینا نه تنها که کار از دستشان پوره نیست، بلکه این دولت امروز در افغانستان دیگه مفهوم نداره. ملتی که اشغال است، ملتی که آزادی نداره. قیام و گرفتن آزادی این وجیبه هر فرد افغان است که ما برای آزادی خود میکشیم، تلاش میکنیم تا که نظامی به وجود بیاید که از آرمان مردم، از آلام مردم و از اهداف مردم و خواسته های مردمی دفاع بکنه. ما این رسالت داریم. قرآن کریم به ما میفهمانه و قاتلوهم حتی لا تکون فتنه و یکون الدین لله. شما
با ایشان مبارزه بکنیم تا آن زمان که فتنه از بین برود، تا زمانی که تجاوز بر ناموس از بین برود، تا زمانی که اختلاس از بین برود، دزدی و رشوه از میان برداشته شود، مواد مخدر ریشه‌کن شود و مردم ما بتوانه آزادانه با مسئولین خود رفت و آمد کنه و هزاران در هزار قضایای جرم و جنایت و تجاوز باید حل و فصل شود. انشاءالله که آن روز آمدنی است و آن روز بعید نخواهد بود. خدمت برادران و خواهران باید به عرض برسانم که این حق مسلم افغان ها است و غیر افغان ها است که ما باید دیگر از این ویرانگری ها جلوگیری بکنیم. ما باید آزادانه برای انگلیس ها بگویم که شما بس است همین قدر تجاوز بر اطفال ما، بر زنان ما، همین قدر بمباری و کشتار و اگر دموکراسی بود به شما مبارک. ما توبه نصوح میکشیم از این دموکراسی شما. بگذارن مردم افغانستان ده به مو مقدساتی که شما عقیده دارند شما را سوگند میتن، بگذارن این ملت را که خود تعیین تکلیف و تعیین سرنوشت بکنه و هیچ چیز طفل گواری در خانش در امان نیست. دختر 10 ساله ما، طفل 10 ساله ما با اون لواطت میشه و با دیگر تجاوز جنسی صورت میگیره و ما همچو کارهایی را که در جاهلیت دوران قبل از اسلام دخترها را مورد تجاوز قرار میدادن زنده و گور میکردن و یا در قرون وسطا ما این مطالب را امروز به نام دموکراسی و دنیای پیشرفته مشاهده میکنیم. ما تاریخی را نشان داده که تقریبا سکه های طلا زمانی که قوت های بیگانه در عراق رفت، تنها خشت های طلا یا سکه های طلا به قیمت 40 میلیارد دلار 40 میلیارد دلار تنها سکه ها و خشت های طلایی از خزانه های و از گنجینه های عراق مفقود شد و 170,000 قطعات مزیم اکثرا در خارج از عراق به یک ماه رفت و دزدیده شد. پس بیایید برادران و خواهران، همان طوری که پیامبر اسلام فرمود ما باید برای آمدن امین نظام دست به دست هم بتیم که ما در کشوری نظامی را تطبیق بکنیم و برای خاتمه جنگ با هم دست بدهیم، همان طوری که خلیفه رسول الله ابوبکر صدیق برای سپاهیان و نظامیان خود می گفت که لا تقتلوا، به طرف شام ایشان را روان میکرد، لا تقتلوا طفلا صغیرا ولا شیخا ولا امرأتا، طفل صغیری را از بین نبرید، زنی را از بین نبرید، شیخ کبیری را اجازه ندارید و نخل و درختای خرما را قطع نکنید و درختای میوه‌دار را قطع نکنید و گوسفند و گاو و شتر را نکشید مگر برای خوردن و برای اگر کسانی را که در صومعه ها و عبادتگاه ها و کلیساهایشان مصروف عبادتند اجازه ندارید که شما اینا را از بین ببرید و بنابراین ما زمانی که آبرو و حیثیت مسلمان ده و انسان ده در خارج کشور اسلامی اجازه نداریم بریزانیم، اما امروزه در داخل یک کشور به نام کشور اسلامی دختر افغان بالایش تجاوز صورت میگیره، بچه افغان مورد تجاوز قرار میگیره. در داخل کشور به نام افغانستان کشورهای بیرونی و خارجی ها و اجنبی ها زندان ها دارند و دولت زاری میکنه و عذر میکنه که افغانهای ما را به ما تسلیم بکنن. نفرین حق بر شما باد، بر شما مزدوران، شما بروین این زنجیرها را بشکنانین، این دیوارهای زندانها را بشکنانین و کسایی که از ناموستان دفاع میکنه داخل زندان است، بجای اونا مزدورا باید داخل زندان برود، نه این شرمردایی که به خاطر دفاع از ناموس خود زندانی شده اند. دختران مظلوم افغان در درون زندانها مورد تجاوز قرار گرفتند. یک مطلب را باید فراموش نکنیم برادران که مسئله زنا و مسئله لواط هر دوی ای در کشور به نام افغانستان به اوج خود رسیده تقریبا
و چیز دیگری را هم که یک صبغه و یک رنگ قانونی میبخشه به نام صیغه، یعنی زنای شرعی، زنا در لباس دین، زنا به فتوای عالم، زنا به آیات قرآن، زنا به حدیث پیامبر اسلام، در حالی که ما از این باید جدا جلوگیری بکنیم. اساکر امریکایی هم زنا میکنه، هم لواطت میکنه، هم بدان شهید ادرار میکنه. اساکر بریتانیایی بر سر دختر 10 ساله و طفل 10 ساله تجاوز میکنه و در زندانها خواهران و مادران تا میبره و تو به نام رئیس جمهور و به نام والی و به نام که حق میخواید، حق شمال میخواید، حق جنوب میخواید و آل برای ما به اصطلاح اتحادیه ها میسازه. 3 نفره و 4 نفره چکر میزنه به اروپا میآید، برای 2014 خود غم خودم میخوره. الله اکبر. اذا لم تستحی فاصنع ما شئت. آنها این کار میکنن، ولی دولت های همسایه برای ما کار دیگری میکنن. آنها در لباس دین به نام ما فتوا میتن که دخترای نوجوان و دخترای افغان میتوانند به نام دین صیغه کنند و این زنا را به نام دین عبادت معرفی کنند. یکی به نام دین دخترای ما را و یکی به نام افیون و یکی دیگر به نام خدمت و مبارزه با تروریسم. مبارزه با تروریسم نیست این مطلب. شما به این بهانه آمدین دیگه نه اسامه بن لادن وجود داره و نه حکومت طالب وجود داره. شما به کدام بهانه؟ حال دیگه نوبت تجاوز بر اطفال صغیر افغان شروع شده. بنابراین شرایط موجوده نجات این کشور را وجیبه جوانان افغانستان و وجیبه شیرمردان افغانستان و وجیبه و مسئولیت هر فرد افغان میدانه. کسی که خون افغانی و انسانی و اسلامی در بدن او حرکت داره. برادران و خواهران، مسئله زنا امراضی را بار آورد که امروزه ما در افغانستان میشنویم که بیشتر از چندین 100,000 انسان، چندین لک افغان ما به مرض ایدز مواجه است. مرض کشنده ایدز این توفه و هدایا و توفه های کشورهای دموکراسی است برای خاک ما و یک حقیقت است. و به عین ترتیب مسئله لواط یک مسئله جرم بزرگی است که پیامبر اسلام میفرماید که لعنت الله بر کسی که عمل قوم لوط را انجام میدهد. حتی یک انسان اجازه نداره از دیدگاه شریعت که امرای خانم خود این عمل قوم لوط را انجام بدهد. پیامبر اسلام میفرماید که ملعون من اتا امرأة دبرها او حائزون. لعنت الله بر کسی که امرای خانم خود، امرای زن منکوی خود از رای غیر قانونی عمل لواط انجام میدهد و یا در حالت عادت ماوار. الله سبحانه و تعالی همه را مورد عفو و کرم خود قرار بدهد. طلاق صورت نمیگیرد، ولی این عمل قوم لوط علیه السلام، قوم لوط که این عمل را انجام میدادند، این باعث امراض گوناگون شده. بنابراین الله سبحانه و تعالی آن قوم را به کلی نیست و نابود میگردانه. من با می اکتفا میکنم برادران و خواهران و دعا میکنیم در این شب مبارک جمعه که یا الله یا الله یا الله تو این کشور ما را وحدت کلمه نصیب بگردان. یا الله دلهای داغدار آن اولیای اموری که بر دختران 10 ساله و پسران 10 ساله تجاوز صورت میگیره، پروردگارا دلهای مجروح ایشان را به فضل و کرم و رحمت التیام ببخش و مدعا بکن. یا الله ما را آزاد بگردان، ما را احساس انسانی نصیب بگردان. و من تعجب کردم از بعض تلویزیون های درون مرزی و بیرون مرزی که امین اعمال جنایتکارانه را توجیه میکنند و میگویند که خیر است این اعمال یک کار آنقدر مهم نیست، از این که کارهای مشکل قبلا صورت گرفته. این است احساس سیاستمداران ما، این است احساس افغانی ما که برای افغانستان ما آزادی میخواهیم، دموکراسی میخواهیم،
حق زن میخواهیم، حق طفل میخواهیم. این است احساس ما. نخیر. بوالله العظیم، بوالله العظیم که اگر بزرگترین مرجع در یک نظام اسلامی همچو جنایات را چه در گذشته ها انجام داده باشد، به نام مسلمان، به نام طالب، به نام مجاهد، به نام دموکرات، به نام شرقی و غربی و پاکستانی و ایرانی و هندوستانی و روسی، به هر نامه، به والله العظیم در یک نظام مردمی و عادلانه اینا باید همه مجازات شوند و به میز محاکمه کشانیده شوند. چرا نمیخواهند که همچی یک نظام به وجود بیاید؟ چرا نمیخواهند؟ آیا جنایتکاران دیروز اعمال امروز ما را توجیه میکنه که ما چشم بپوشیم و ما سکوت کنیم؟ ولی این من مسلمان نبودم و شمایی که برای درد این ملت در سینه شما است، ما نبودیم که این جنایات را انجام داده باشیم. دستهای پاکیزه، ضمیرهای بیدار، زبانهای گویا و مدافع آزادی و حق و کرامت انسانی انسانها، ما به خود حق را میدیم که بله ما خواستار یک نظامی هستیم که برای آن مبارزه میکنیم تا زمانی که این نظام در کشور ما تحقق پیدا بکنه. آن روز است یومئذ یفرح المؤمنون بنصر الله. آن روز است که مؤمنین جشن خواهند داشت، شادی خواهند داشت و در یک فضای امن و امان زندگی خواهند کرد. انشاءالله این روز آمدنی است. ولی فراموش نکنند سپاهیان اسلام، سپاهیان آزادی، ملت قهرمان افغانستان، فراموش نکنین که مسلمان از یک سوراخ دو بار گزیده نمی شود و ما باید در توجیه و رهبری مردم ادارات درست تعبیه کنیم. ما باید نظم و نسق درست داشته باشیم. از چور و چپاول، از تجاوز بر اموال دولتی و از تجاوز بر نوامیس مردم، همچنان این مطالب را که مردمان بهانه خواهند گرفت برای کوبیدن شما، اینها را ما باید یکسره همراهش ودا بکنیم و این رسالت تمام نیروهای ملی و اسلامی و قومی است که ما باید دست به دست هم بدهیم و برای نجات این کشور مبارزه بکنیم. و ما ذالک علی الله بعزیز. در ساعت اولم وقت داریم، تلفن ها را باز میگذاریم و آنچه که راست بود از جانب پروردگار و آنچه که اشتباه بود از جانب بنده بود، انشاءالله برادران و خواهران، ما به خاطر این که این برنامه ها، این سنگر دفاع از آزادی و مسائل اجتماعی و فامیلی و حل مشکلات فقهی و امثال آن سقوط نکنه خدای نخواسته، ما طالب این هستیم که برادران و خواهران ما خودها را من حیث منبرهای این برنامه معرفی بدارند. ما به شما بار دیگر روز یک شنبه آینده، همین روز یک شنبه، از طریق شبکه جهانی پیام افغان بنده فندریزینگ خواهم داشت و من از تمام خواهران و برادران خود، خصوصا برادران خود در اروپا و در امریکا و در کانادا، من خواهش میکنم که شما هر چه زودتر با ما عضویت بگیرن و شما این سنگر را تقویه بکنن. در غیر آن ور نشد از سعیم کار من تمام، من در آن معذور باشم و السلام. من طریق سعیم آرم بجا، لیس للانسان الا ما سعی. و تعداد خواهران و برادران بیشمار با ما تماس گرفتن، الله سبحانه و تعالی به ایشان اجر بده. تعداد با ما عملا کمک کردند، با ما الحمدلله این برنامه ها ثوابش به اونا هم میرسه. فراموش نکنین که این سنگر مهمتر است و خیلی ها یک قوت و پشتوانه قوی است برای کافه ملت مسلمان افغانستان و امت بزرگ ما و همچنان به پشتوانه بزرگی است در حل و فصل مشکلات فامیل های با وجدان و با ایمان و با اسلام افغان و غیر افغان. و روز یک شنبه فراموش نکنین با ما عضویت بگیرن. و تعداد از برادران حتی ثبت نام کرده بودن، متاسفانه که ایشان 2 ماه گذشت با ما دیگه تماس نگرفتن. تعداد میگویند که وقت ندارن تا بروند و به اصطلاح تماس بگیرن با
بانک خود و تعدادی هم برادران آدرس اشتباه نوشته میکنند و تعدادی هم مشکلات دیگری دارند. ولی من یقین دارم که اگر ما فقط در حدود چند صد نفر محدود داشته باشیم، این برنامه ها با اشکال بسیار زیبایش پخش خواهد شد. ما دستگاهی خواهیم داشت که ما فیلم های مستند برای شما پخش کنیم. ما زمانی که روایات دینی را برای شما بیان میکنیم، از دیدگاه قرآن، از دیدگاه حدیث پیامبر، روایات تاریخی را و کسانی که مخالفین قرآن و احادیث و روایت تاریخی ما هستند، ما میتونیم صفحات کتاب در صفحه تلویزیون برای شما نشان بدیم. ولی تشلاس تم دشمنیه، نمیتوانیم که ما این حتی دستگاه های بزرگ ما داشته باشیم این کست ها را تکثیر بکنیم. ما باید دستگاه های داشته باشیم که این فیلم ها را برای شما مستند نشان بدیم. ولی امیدواریم که برادران ما را کمک بکنند و با عضویت $20 و $30 خود در ماه ما میتونیم که انشاءالله که سالیان متمادی در خدمت فامیل های مسلمان قرار داشته باشیم. به هر صورت چند دقایق از ساعت اول ما باقی مانده، ما تلفن ها را باز میگذاریم و ببینیم که دوستان و برادران ما چه گفتنی دارند. انشاءالله العزیز در خدمت شما قرار داریم.